سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جایی که هستین حالتون خوب باشه. امروز میخوام اینجا رو بهتون معرفی کنم، بازار بزرگ تهران. پس لطفاً تا پایان ویدیو همراه من باشین. این چاله کباب مسلمه. بازار بزرگ یک بازار تاریخی قدیمی در تهرانه و به چندین راهرو به طول بیش از 10 کیلومتر تقسیم شده که هر کدوم در انواع کالاها تخصص دارن و دارای چندین ورودیه که ورودی اصلی سبز میدانه. بازار بزرگ علاوه بر مغازه‌ها دارای مساجد، مهمانسراها و بانک‌ها هم هست. از طریق ایستگاه‌های خیام و 15 خرداد به سامان ترانزیت سریع مترو تهران دسترسی داره. البته این مکان تاریخی و جذاب رو در چند قسمت ویدیویی به شما نشون خواهم داد. برو جلو. حراجی بیا. پیدا کردی؟ بیا جلو کنو. بیا تو باراج کنک نخی نابستونی آنو. بچه داری بیا، دختر داری بیا. اینا تابستانی اینا فصلشه. جهازه دیگه آمد که آمد. یه چلو بفرما تستشون خواهی آقا تستشون خانوم نمیدن اینجا خیلی خیلی شلوغه. مال ما داخل مغازه بیرون مغازه هرچی بعد 65 سر در یه هوی باره در نمیدونی حالا خانمدار بایرو بیا جلو کنک تگری بیا جلو تگری بیا جلو
چمدان، ساک، پول پشتی، طبقه بالا. آقا خانم برس یه نگاه داریم ها قضیه و سفید و خوشمزه خودو بیان آقا خانم اینجا هم چاله کباب مسلمه، رستوران مسلم که خیلی معروفه توی بازار بزرگ تهران. میبرمتون داخل که ببینیدش. در ویدیوهای آینده داخل رستوران مسلم هم با هم میبینیم.
چه گردویی؟ گردوی ایرانی ها ایرانی شو ببر ایرانی شو